سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. با توجه به مناسبتی که در هفته گذشته پشت سر گذاشتیم، فکر کنم نیازی به مقدمه چینی نباشه و همه شما بدونید که میخوام مونولوگ امشب رو با ویدیوهای مربوط به چی شروع کنم. بله، درست حدس زدید، مراسم روز نکبت. تو استرالیا میگن که آقا 76 سال گذشته، شماها باید حرکت بکنید، باید ذهناتون پویایی داشته باشه، روی آینده تمرکز کنید. چرا هی راجع به این روز نکبت صحبت میکنید؟ نه، این روز نکبت رو نمیگم که، نکبت خودمونو میگم، همون نکبتی که خفت و ذلت و رخوت و حماقت هم تو دلش جا داده. دارم میرقصن؟ تا چند سال پیش بهش میگفتیم سیرک 22 بهمن، ولی گویا دیدن سیرک از مد افتاده، واسه جذب مخاطب کم کم دارن تبدیلش میکنن به نایت کلاب 22 بهمن. سال دیگه اگه دیدید دارن ساندیس سگی یا شربت 50% الکل پخش میکنن بین مردم، تعجب نکنید. پارسال میگفتن نمیشه. ما پارسال قشنگ سبز سرخ داشتیم دیگه، یعنی همین موقع ما برنامه سبز سرخ داشتیم. خب الانم که برنامه قهوه‌ای رو داریم. ما که 45می جشن گرفتیم، برف هم که دیدیم، ما 100می و 200می هم میگیریم و شما مور و ملخ دارن در قبل خلاصه به حسابتون میرسن و ولی قطعا تو رو اون موقع مور و ملخ هم نخورده، چون اونا گوشت میخورن، گو نمیخورن برخلاف تو. چقدر مردمی. آقای کارگردان کارش از دست دادن گذشته، دست بده، پا بده، لب بده، اصلا هر چیزی که دادنش ممکنه هم بده دیگه، فرقی نداره. برای اون ملت همیشه در صحنه راهپیمایی هم دست دادن که به دردشون نمیخوره. به اونا فقط باید ساندیس بده تا آدم حسابش کنن. 8 سال از عمرمان بر جامشان برباد داد، قطع میشد آب میگفتند برجامم کجاست، قحط واکسن بود میگفتند افیتی افتواست. خب بابا اون اکو رو کم کن، حداقل بفهمیم چی داری میگی. تو هنوز از سوراخمون اصلا کلیدساز نکشتی بیرون. بابا برید یه بار واسه همیشه سرشو جلوی پای پرپکان ببرید، قربونیش کنید، خیالتون راحت شه دیگه. بس دیگه، به خدا خود من تا میاد اسم برجام فشار میاد به چند جام. ببینیم کاربران انگلیسی زبان در رابطه با اتفاق با شکوه دیروز چه نظری دارن. یک کاربر عزیزی نوشته که 45 years of nobility of honor of proud of resistance، 45مین سالگرد انقلاب تاریخی اسلامی را تبریک میگه. Oh my god، اینا همه کاربرای عزیز انگلیسی هستن یا کاربرای عزیز انگلیسی مقیم گم؟ شما تیتری که برای امروز میزنن چیه؟ اون بریا شبکه‌های معاندی جمعیت محدودی اومدن، در 1-2 ثانیه تمامش میکنم پرشوره، خدا رو شکر مردم خوب حمایت کردن در عرصن. با این وضعیت پوشش ناهنجار شما انقلابیون، من نمیدونم چرا میگن یوم الله 22 بهمن. این که بیشتر به یوم الداف شبیه. تو روزهای دیگه با همین حجاب بری تو خیابون تا دچار بیماری زمینه اید نکنن، بی خیال نمیشن. شرکت لبنیات هستی. شغلت که کاملا طبیعیه. اگه 50 نفر از اطرافیانت هم مثل خودت گاو باشن، کمش روزی 500 لیتر شیر پاستوریزه میتونین تولید کنید. رشد تولید داریم، رشد اقتصادی داریم، کاهش
تورم در تولید داریم که بی سابقه است. رشد چی؟ والا تنها رشدی که ما توی 2-3 سال با چشم خودمون دیدیم رشد شکمت بوده و بس. در 45 سالگی ما اعلام می‌کنیم بر این سیاست جمهوری اسلامی ایران استوار بوده، نه شرقی است و نه غربی. اگه از این جهت میگی که نه شرقی نه غربی هیچکی دیگه کلا آدم حسابتون نمیکنه، دقیقاً درست میگی. اگه نه که کل مملکت رو کنترل دادین چین و روسیه دیگه از این شرقی تر. فقط مونده اسمتون رو عوض کنید بذارید آیت الله ابراهیموف و معاون اولش چین چونگ. رئیس جمهور چین در پیامی فرارسیدن 45مین سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی را به رئیس جمهور و ملت ایران تبریک گفت. چیه؟ پس انتظار دارید آدم تولد تخم و ترکه خودش رو تبریک نگه؟ اجازه نخواهیم داد کوچکترین فسادی در سازمان اداری کشور لانه کند. لانه کند؟ لانه؟ کل ساختار اداری و غیر اداریتون رو فساد کوبیده توش برج ساخته. طول زاده هاتون هم دارن توی پنتهاوسش پول پارتی میگیرن. رشوه در کام مدیران وای اگر شیرین شود، از گلوی راندخاران چای خوش پایین رود. رشوه در کام مدیران میسما شیرین شده، بس که چای دبش خوردین معدتان سنگین شده. آنچنان ترها زده بر مملکت این پرپکان، دشت ها و تپه ها یک به یک رنگین شده. یا مقلب القلوب والابصار، یا مدبر اللیل والانهار، یا محول الحول والاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. مرتی که بی سواد مگه رفتی هموم هی حوله میکنی؟ دیگه اینو که حتی به ساقیای ارمنی مقیم ایران هم بگه این بلبل از حفظ میخونن. تو روخونیش موندی؟ یارو بخواد به عنوان آبدارچی استخدام بشه بعد نصف خطبه‌های نماز جمعه رو حفظ کنه. تو چجوری شدی رئیس سازمان سینمای پهن؟ فیلم فجر و اتفاقاتی که افتاده و شب آخر معمولا سخت‌ترین شب جشنواره در سخنرانی که داری می‌کنی یه توپق بزن. شاید قبلا هم اتفاق برای من افتاده، چیز جدیدی نیست. فشار که بهت اومده، ولی بعد از اینکه دعا خوندی و مردم آفتابه رو گرفتن رود بهت فشار اومده، نه قبلش. در ضمن اون اسمش توپق کلامی نیست، بهش میگن ریدمال تمام عیار. یه عده‌ای از دوستان یا عقده‌گشایی کردن، یا اینکه از سر دلسوزی بود، یا اینکه فسیل‌های سیاسی بودن خواستن منو در این فضا تخریب کنن. خب یه اتفاق افتاد دیگه. والا نه جنتی نه هیچ کدوم از اعضای مجلس خبرگان در مورد سوتیت هیچ حرفی نزدن. بی خود به فسیل‌های سیاسی تهمت ناروا نزن. همه دستاوردهای جشنواره فیلم فجر رو ندیدن و پرداختم به این در حقیقت موضوع توپق زدن رئیس سازمان سینما. اتفاقا تنها دستاورد اون جشنواره دوزاریتون با فیلم‌های دریپیتیش همین فیلم دعا خوندن تو بود. باید سیمرغ قهوه‌ای بهترین کمدی سیاه رو بهش میدادن. افق آینده جمهوری مبارک اسلامی ما دستیابی به تمدن نوین اسلامی هست. بله، تمدنی که امثال تو تشکیل بدن بعد از تمدن پارس‌ها و تمدن مادها میتونه اولین تمدن گاوها نامگذاری بشه. تدریس آیات و روایات مرتبط با پیشگیری از بیماری یگانه نسخه دستیابی به پیشگیری از بیماری در جهان هست. الان یکی مشکل معده داشته باشه واسه جلوگیری از اسهال باید چی کار کنه؟ بدبخت که تا بیاد ذکر و دعا بخونه ریده تو شلوارش. ما تونستیم در این حوزه هم به سمت تمدن اسلامی حرکت بکنیم. اگر ما بتوانیم یه همکاری ویژه‌ای رو بین حوزه علمیه قم و وزارت بهداشت تعریف بکنیم، این عالیه. هر چه سریعتر وزارت بهداشت بتونه با حوزه علمیه قم یه قرارداد همکاری ببنده، من مطمئنم در زمینه انگل شناسی به دستاوردهای بزرگی دست پیدا میکنه. اگه نمونه‌های خوبش رو هم در اختیار وزارت علوم قرار بدن که عالیه. کسانی که ناخن انگشت بزرگ پای اونها به قدری بلنده که وقتی به سجده میرن این ناخن مانع میشه از رسیدن سر انگشت به زمین، باعث بطلان نمازش میشه.
جیمز وب رفت به اعماق فضا رسید. تراشه الکترونیک ایلان ماسک به مغز انسان رسید. واقعیت مجازی اپل به بازار رسید. اینا هنوز درگیر اینن که نوکش هست پای انسان موقع رکوب به زمین برسه. بچه بودیم توی دبستان بهمون تغذیه رایگان میدادن. پرتقال درشت، پرتقال لبنانی، پنیر هلندی و شیر خشک هلندی و اینا. الان هم دارن این یعنی به اصطلاح هنر شاهو تو سر ما میزنن. حالا خوبه تو دوران بچگی از پنیر هلندی و پرتقال لبنانی و این چیزا تغذیه کردید، الان یه همچین ناقص المغزهایی شده. اگه اون خدا بیامرزم مثل شما با گاز شیمیایی از دانش آموزا پذیرایی میکرد، چی قرار بود به بار بیاین؟ اگر بدونیم این تغذیه‌ای که ما می‌خوردیم پول خون مسلمانان فلسطین بود، باید دق کنیم. بعد الان که پول دیسکوی لب ساحل مسلمانان فلسطین از خون هموطنای خود تامین میشه، احساس خاصی نداری؟ در همون زمان قبل از 57 اصلا منبری ها روی سخنران ها روی منبر میگفت که آقا ما نفت و نفش پولش تو پاکت میاریم میذاریم خونتون. دیگه شما چقدر ابله بودین. آخون جماعت خودش تا از پاکت پول روزه خونیش مطمئن نشه رو منبر نمیره، بعد میخواستین پاکت پول نفت بیاره دم در خونتون. یکی گفت حالا ما اگه رفته بودیم مشهد زیارت نبودیم چی کار بکنیم پولا؟ گفت نه هیچ مشکلی، میذارین زیر درتون یا میدین در همسایه برگشتی بگیر. این جماعت اگه بیان تا دم در خونه و ببینن خونه هم نیستین و رفتین سفر، پاکت داخل نمینداختن که هیچ شک نکن میومدن داخل فرشاتون هم جمع میکردن میبردن. شعارها افراد دادن مثلا نفت باید بیاد سر سفره مردم، جای نفت سر سفره مردم نیست، ولی جای لوله‌هاش قطعا تو شماست. قرار نیست در اومده نفت رو بگیریم بریم آسفالت خیابونای شهر رو درست کنیم، زباله باش جمع کنیم. اینو باید مردمی که تو هر شهری هستن هزینه‌ات خودشون بدن. ولی الان که دارید پول نفت رو دقیقاً خرج همون چیزایی که گفتی میکنید، منتها تو سوریه و لبنان و یمن و عراق و فلسطین. ژاپن 1/4 ما وسعت داره، 50 میلیون جمعیتش از ما بیشتره، مشوق گذاشته برای افزایش جمعیت. خب اون اسمش ژاپنه، سومین قدرت اقتصادی دنیا. شما هم اسم تو جمهوری اسلامیه، اولین قدرت گندگوزی خاورمیانه. فرق داره. چرا او بچه هاشون رو کارکن پرورش نفت نمیفروشن، ما بچه هامون رو مطالبه گر بار میاریم. یه تفاوت دیگه هم این که توی ژاپن مسئولانشون به خاطر یه اشتباه ساده حاضرن هاراکیری کنن، ولی مسئولان ایرانی از هاراکیری فقط با بخش دوم کلمش آشنان. اگر بچه‌های ما، اگر جوانای ما هم اهل کار و تلاش باشن، خب ما جمعیت کشورمون 300 میلیون هم جواب میده. یعنی جمعیت تقریبا 4 برابر الان بشه. قرار باشه به این هدف برسن که دیگه زمانی واسه کار و تلاش نمیمونه. ملت 24 ساعت باید توی تخت خواب فعالیت کنن فقط. خیلی حرف گنده‌ای. وجودان دولت آقای رئیسی بعضاً و بیشترشون چرا دله هستن؟ ببخشید این حرفو میزنم. دله خالی نه البته، دله دزد. دفعه قبل آقای رئیسی بلند شد اومد گیلان، برید فاکتور هزینه رستوران‌ها رو ببینید غذایی که خوردن. بهترین رستوران‌های گیلان و هم الحمدلله رب العالمین انگار تا حالا کباب نخورده بودن. از اون به شما نهارم دادن اینجا گفتن پرپکان معلوم بود که از اول اینا واقعا از هیئت دولت بودن، فقط قسمت هیئت و نظری خوردنشو فهمیدن. به هر حال سید محرومان، سید قحطی زدگان هم هست دیگه. آقای رئیسی این دفعه گیلان میای این هوای شکم اطرافیاتو داشته باش. قزوین هم رفتی هوای زیر شکم اطرافیانتو داشته باش. به جای کباب بگو چند پرس باجناق براشون بیارن. من نگاهم اینه که حاکمیت جمهوری اسلامی به یک موقعیت و یک وضعیتی دچار شده که هم گنگ و لال است و هم کر و ناشنواست. هم اسکل و بیمغز، هم بیشعور و نادان، هم بیرحم و قاتل، هم دزد و بیشرف و هم خیلی چیزای دیگه که متاسفانه به دلیل ضیق وقت نمیتونم به همشون اشاره کنم. یه عده مثل ما شاید یه مقدار برای خجالتی هستند و حیا میکنن و چیزی نمیگن، میگیم چیکار کنیم دیگه توف سربالاست دیگه. حاجی کار از توف سربالا گذشته، این شرایط دیگه شرایط گوه سرپایینه. موقعی که انقلاب کردیم مردم مالزی بخششون رو درخت زندگی میکردن، ولی امروز یه جوان مالزیایی که الان از دانشگاه فارغ التحصیل میشه ماشین شیک داره یا آپارتمان شیک داره. به جاش الانم که ما انقلاب کردیم بعد 45 سال هیچکی رو درخت زندگی نمیکنه.
به جاش بعضیاشون بالای پشت بوم، زیر پل، توی پارک، داخل اتوبوس یا توی گور زندگی میکنن. جمهوری اسلامی ظرف پاکی است، همونطور که عرض کردم مثابه دریاست، نجاست رو نمیپذیرد. تنها شباهتی که بین شماها و دریا وجود داره اینه که اون توی اعماق وجودش پر از جلبکه، شما توی اعماق مغزتون. ما توانایی ساخت بمب اتمی رو داریم. ببینید ما همه آستانه‌های علم و فناوری هسته‌ای رو داریم. من یه مثال بزنم. یه خودرو چی میخواد؟ شاسی میخواد، موتور میخواد، فرمون میخواد. گرفتم. شما اینجا بیشتر دیپلماتید. خب با این مثالی که زدی، اگه قرار بمب اتم ساختنتون هم مثل خودرو ساختنتون باشه که جای نگرانی نیست. سازمان انرژی اتمی با خیال راحت میتونه همه تحریما رو برداره. اون بمبم مثل پراید نهایتا بتونه مردم خودمون رو به کشتن بده. بزرگترین و متنوعترین نمایشگاه گردشگری در تاریخ ایرانه. به خاطر جایگاهی که گردشگری ایران پیدا کرده شرکت کردن در بالاترین سطح رئیس سازمان گردشگری جهانی آقای زوراب در رأسشون. بله خب اگه علاقه شخص شما به توالت به عنوان جاذبه توریستی رو بذاریم کنار عملکردی که طی 45 سال اخیر داشتین در ایران، الان میشه گفت واقعا کل مملکت تبدیل به قطب گردشگری شده. از همه استانداران میخوام، از همه وزرا و سازمانها میخوام که حوزه گردشگری رو اهمیت میدن به عنوان اقتصاد پیشران و شتاب دهنده حوزه های دیگه اقتصادی. دقیقاً گردشگری بیشتر مساوی است با گردشگر بیشتر و گردشگر بیشتر هم یعنی گروگان بیشتر. توریست بگیرین به جاش تروریست آزاد کنین. آقای رئیسیت گفت اینکه برخی میگویند برای توسعه گردشگری باید در برخی اصول و مبانی تجدید نظر کنیم، حرف نادرستی است. راست میگه، واقعا نیازی هم ندارید. همین که در قرن 20 جزو معدود کشورهای جهانید که هنوز توش قوانین قرون وسطا حاکمه و کلی انسان اولیه میشه توش پیدا کرد، این خودش جاذبه توریستیه. امروز در منطقه من بسیاری از کشورهای منطقه که رفتم اونا ترجیح میدن به جایی که برن اروپا برای معالجه بیان به جمهوری اسلامی ایران. ولی من نمیدونم چرا مسئولین کشوری که همه واسه درمان میخوان برن اونجا، خودشون واسه یه باد فرق ساده پا میشن میرن لندن بستری بشن. مسئله گردشگری زیارت بسیار اهمیت داره. این یک میل قلبی میده به زائر برای رفتن به طرف مزور و زیارتگاه. واقعا مهمه. اصلا پتانسیلی که واسه جذب مسافر خارجی در شاه عبدالعظیم و مرقد مطهر و معطر امام راحل هست، در دیزنیلند و آبشار نیاگارا نیست. دشمن با امپراتوری رسانه‌ای و خبریش دنبال این است که نقاط کاستی و ضعف رو آگراندیسمان و یا بزرگنمایی بکنه. آگراندیسمان؟ اولا تو مگه مشکل تکلم به زبان فارسی حل شده که زدی تو کار انگلیسی؟ دوما نقاط ضعف شما آخه نیاز به آگراندیسمان داره اصلا؟ از 3 کیلومتری با چشم غیر مسلم میشه دیدش. لعنتی نقطه که نیست، سوراخ لایه اوزونه. رئیس جمهور در ادامه بیانیه گام دوم انقلاب را اقدامی حکیمانه عنوان و تصریح کرد. این سند دقیق بسیار راهگشا خواهد بود. همون گام اولی که برداشتین خشتکتون تا اینجا پاره شده. گام دوم هم اگه بخواید اونجوری بردارید که دیگه پارگیه میزنه به محتویات خشتک. قانون حجاب چرا ضروریه؟ چرا زنان نمیتونن آزادی انتخاب داشته باشن؟ انتخاب فکرشون و عقیدهشون آزاد هستن. بنابراین این یک قانونه، نه یک اجبار دینی یا اجبار عقیدتی. به به. یعنی شما باید با چادر چاخچور بیای توی خیابون ولی آزادی توی فکرت خودتو با تاپ و شلوارک تصور کنی. مهسا امینی زن 22 ساله‌ای که به دست مقامات کشته شد. شما این رو اقرار نمی‌کنید؟ نه، ایشون کشته نشد. مهسا امینی به دلیل تذکر پوشش حجاب هدایت شد به کلاس‌های یک کلاس آموزشی بود. ایشون به دلیل بیماری زمینه‌ای که داشت که از بچگی این بیماری رو داشت در اونجا حالش بد شد. کلاس آموزشی؟ آموزشی چی؟ آموزش چگونه توسط گشت ارشاد دستگیر و سپس کشته شویم؟ این قتل توسط مقامات صورت گرفت. این یعنی اینکه قاتل در مورد خودش تحقیق کنه. شما به علم پزشکی اعتقاد دارید؟ علم پزشکی اگه به همون شاشه شتر خوردن و روغن بنفشه فرو کردنت میگه که نه. هیچ خری به اون اعتقاد نداره به جز خودتون. قضاوت شما قضاوت منطقی نیست. من دارم علمی صحبت میکنم. خود ما انجام ندادیم. پزشکانی انجام دادن که اون پزشکان دولتی نبودن.
قشنگ تو نگاهش یه شیطونه میگه تو رو هم ببریم کلاس آموزشی بیماری زمینه‌ای بگیری، هست و به زبون نمیاره. آیا این ریاکارانه نیست که ادعا می‌کنید نماینده حقوق زنانید در حالی که نقش شما در واقع بخشی از سرکوب علیه زنانه؟ چه درصدی هستن این زنها؟ ریاکارانه؟ کارکشدانه است. من به این صحبت شما واقعا اعتراض دارم. ابدا این گونه نیست که دموکراتیک نباشه. اینجا از خیلی از کشورهایی که شما میشناسید دموکراتیک تره. خیلی کشورها. یه امارات اسلامی طالبان و یه کره شمالی و یه جزیره آدمخورا که تازه در دموکراتیک تر بودنتون بین اونا هم باز نمیشه مطمئن بود. آیا باعث نمیشه فکر کنید شاید بعضی از اعتقادات شما منسوخ شده؟ خیلی راحت انتقاد رو میپذیریم و اگر بعضی از دیدگاه‌هامون قدیمی باشه تجدید نظر میکنیم. نه، دیدگاهتون قدیمی نیست. قدیمی 10 سال، 20 سال، 50 سال، 100 سال. دیدگاه شما دیگه عملاً جزو آثار باستانی محسوب میشه. اما اگر راجع به حجاب میگید، ما حجاب رو یک جور مسئولیت میدونیم. ما حجاب رو یک جور حفاظت در مقابل خشونت میدونیم. و اگه کسی حاضر نباشه که خرعلی خانم و دار و دسته‌شون با حجاب ازش در برابر خشونت مسئولیت کنه، با سطل ماست و اسید و تفنگ ساچمه‌ای و قلاب زندگیری طرفه. در واکنش به این اعتراضات سرکوب بیرحمانه و گسترده‌ای صورت گرفته. چند معترض اعدام شدند و چندین معترض دیگه با حکم اعدام روبرو هستند. چرا؟ دلیل این سرکوب بیرحمانه چیه؟ من خیلی متاسفم که مسائل دروغی رو شما دارین مطرح میکنید. متاسفم که شما تحت تاثیر این رسانه ها قرار گرفتید. حتما ازتون دعوت میکنم بمونید تا با وقایع و حقیقت های ایران بیشتر آشنا بشید. نیازی به موندن نداره دیگه. همین ربع ساعتی که با تو نشست حرف زد واسش کافیه تا بفهمی با چه گاوایی طرفه. به عنوان یک روزنامه‌نگار اینجا یکی از سخت‌ترین جاهاییه که من تا به حال کار کردم. همه جا دنبال ما میان. پلیس نمیذاره ما با کسی صحبت کنیم. خیلی ها میترسن با ما حرف بزنن و حق هم دارن. و همین که شما الان تونستید با افرادی صحبت کنید که حرف‌هایی زدن که مخالف حکومت بوده، دلیل بر این هست که جو امنیتی غالب نیست. راست میگه، جو اصلا امنیتی نیست. اگه امنیتی بود که داعش نمیتونست تو روز روشن وسط مراسمشون عین ترق پیازی انتحاری بتره کنه. درست یک روز بعد از گفتگوی ما با معاون رئیس جمهور، ناگهان نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی خودروی ما رو محاصره کردند. یه اسلحه گذاشتن روی سرمون و همه وسایلمون رو ضبط کردن. ما رو بازداشت کردن و گفتن که مظنون هستن که با هویت جعلی کار میکنیم. روز بعد به ما دستور دادن کشور رو ترک کنیم. حالا باور کردی جو اونجا امنیتی نیست؟ اگه باور نکردی یه بار دیگه برگرد تا نیروهای امنیتی بیان بکنن تو گونی ببرن یه جا که بهت کاملا ثابت کنن جو امنیتی نیست. معینم دوست داشتی با خودت ببر که به اونم ثابت شه. پتیاره اینجا ببینم. ای وای چرا تصویر پرید؟ خوبم حرف میزنیم تصویر میپره. آهان درست شد. خانومم این چه وضع پوششه؟ اینجوری بهتر شد. بی صاحب که نیستی همه جا تو ریخته بیرون. هیئتی بشینید همه جا بشین. با جناب جونیور هیئتی بشینید بیشتر جا بشین. خانم چقدر میگم به دوستات بگو این چیزا رو تو جمع استفاده نکنن. مگه نمیدونید مردم چشم میزنن 100 تا حرف در میارن، انگار اونا رو میذارن تو قبر ما که 24 ساعت چششون تو زندگی مونه. نمیفهمن که این وسایل رو برای کار علمی و دانش بنیان استفاده میکنی. مهندس برای اینکه کلا به اینترنت وصل نشه این قطعه‌شو قفل زدم. خوبه، به جای اینم بیا یه مانیتور 24 اینچ بذار. اینم بذار برای پخش VHS. واو مهندس اینجوری که از نمونه خارجیش هم جلوتری. چرا جلوتر نباشیم؟ فقط لازمه خودمونو یه کوچولو باور داشته باشه. راست میگی؟ بیا این دیشو فرستندرم بذار ببینیم کاربر باهاش چی میبینه. مهندس ببین چه مشت محکمی شد تو صورت آمریکا.
همونطور که میبینید پیشرفت های نظام در طول این 45 سال کاملا مشهوده. در سمت چپ خودتون کاهش و کنترل قیمت ها رو میبینید و در سمت راست توسعه و حفظ و نگهداری محیط زیست. همچنین اگه به پشت سر نگاه کنید دستاوردهای بیشتری رو هم میتونید در زمینه شهرسازی مشاهده کنید. سلام. شادی خانم. چطوری؟ احوالت چطوره؟ خوبی؟ برم آره. همیشه رو برم؟ عالی عالی. شما چه خبره؟ اون آگراندیسمان هم فرانسوی بود داره؟ فرانسوی حالا مهم اینه که خارجی باشه. خارجی صحبت داره میکنه خارجی دیگه. الان ما صحبت. رئیس جمهورم داره خارجی صحبت میکنه. میتونه بره رئیس جمهور بله. میتونه بره جای ترامپ. 100%. چرا که نه؟ چرا که نه؟ بله. زن رونالدو رو دیدی؟ گاز گرفته بودن؟ روزنامه همشهری روزنامه همشهری نصف باسنش رو خورده بودن به مناسبت. آره من نمیدونم فقط چجوری، یعنی چرا اصلا برای چی گذاشته بود؟ خب مگه مرض دارین وقتی میخواین یه چیزی رو سانسور کنید آخه برمی دارید میزه؟ خب نذار. حالا گفتیم شاید به خاطر 22 بهمن ببخشنش. تو نرفتی 22 بهمن بیرون؟ نه بابا من برای چی من برم آخه؟ یعنی آخه دیگه بهترین فرصت دیگه، هر جوری لختم میتونی بری تو خیابون، یعنی با بیکینی با شورت و مایو هم میتونی بری. چرا استفاده نمی‌کنی از این فرصت ها؟ آخه تنها که 22 بهمن نیست که سینا جان، روزهای دیگه هم انتخابات هست. آره انتخابات هم هست، ولی خب 22 بهمن دیگه آخرشه دیگه. یعنی ترامپ و بایدن هم اگه بخوان میتونن برن ایران قشنگ توی 22 بهمن شرکت بکنن و برگردن برن بیرون بدون هیچ مشکلی. خود چرا نرفتی؟ من آخه من گرفتارم دیگه. اونایی که رفته بودن رو باید شلنگ میگرفتم روشون و این واقعا وقت من رو میگیره. این کار داره واقعا وقت من رو میگیره و اذیتم داره میکنه. بعد عوضش کنم. آره باید عوض کنی. این شغل رو باید عوض کنم. حالا فکر جایگزین هستی اصلا؟ آره اتفاقا یه شغل خیلی خوب، واسطه کش، واسطه گر احترام و ارج و قربش هم از این شغل الانم خیلی بیشتره. 100%. بله میرم دنبالش. برو دنبالش. آقای علوی یکی از مشغولیت هاشون، تفنناشون، کارهای کنار کار زندگیشون واسطه‌گری ازدواجه. بفرما. ببینید چه شغل خوبیه. خیلی. هم تفننه، هم شغله، هم عشق و حاله، هم ثوابه، هم به عنوان فوش کشدارم. آره به عنوان فوش کشدارم که یکی از فوشای خیلی خوب و کشدار و آبدار مناسبم محسوب میشه. من فکر کنم تو 20 سالگی پدر شدم، تو 41 سالگی پدر بزرگ شدم. ماشاءالله. بله. چه استعدادهایی واقعا تو این کشور دارن حروم میشن. بیچاره زحمت تو 20 سالگی پدر شده. مگه میشه همچین توانایی؟ نمیشه. خسته نباشی. بیل که نزدی که عزیزم، که تلمبه زدی دیگه توی در رخت خواب تلمبه زدی دیگه. یه فعالیت همچین خاصی نبوده که به عنوان نه بابا خیلی خاصه. من خیلی نگرانم. خاصه بله خاصه. بابا زور زده بیچاره. بله خیلی. اصلا چرا به عنوان برنامه استعدادیابی از ایشون استفاده نمی‌کنه؟ نه واقعا بعد خب من نگران این فرار مغزها که شنیدی که الان فرار کمرهاست. بله. الان ببین همه اعضای هموطنانمون داری یکی یکی از کشور فرار میکنه و من نگرانیم اینه که هیچی نمونه جز بی مغزها. یعنی در واقع میگه هرچی کبد و کلیه و کمر و مغز و دست و پاست داره همه فرار میکنه و فقط اینا موندن. بی مغزا مونده. هر روزم دارن بیشتر میشن. آره. مسئولین گاهی اوقات میگن که ما با آمریکا نباید بجنگیم. مردم میگن بجنگیم. مردم میگن بجنگیم به دلیل اینکه خب اینا همش دارن زر میزنن و گندگوزی میکنن. میگن خب اگه راست میگیم میایم بریم بجنگیم که نسلتون رو بردارن راحت شه دستتون. دلیلش اینه که اینقدر دارن پوش میکنن. میگن هوش و ذکاوت و روشنبینی که حتی تو مردم هست گاهی اوقات تو مسئولین نیست.
گاهی اوقات تازه گاهی اوقات عزیزم اون مسئولی که دیگه مسئولیت تو اون مملکت قبول میکنه دیگه، اگه هوش و ذکاوت و مغز توی کلش بود که خب میرفت دنبال یه شغل آبرومند، نه این فوشی که صبح و ظهر و شب فوش بخوره و برای یه بالا دستیاش بماله. که این کاملا مشخصه که طرف مشکل هوش و ذکاوت رو قطعا داره. اصلا یکی از شروط اصلیش اینه، میرن چک میکنن آی کیو اگه زیر 5 باشه هرچی منفی‌تر بهتر. متشکرم. حاضری شری جان؟ بله حاضرم. لباس فوتبالت کو؟ کفش فوتبالت کو؟ کفش فوتبال چرا؟ لباس فوتبال مگه چه خبره؟ دارم میفرستمت بری تیم ملی انگلیس بازی کنی دیگه. خب این همه تو خب این چه لباسی الان ما این نمیشه اصلا نه توپ شوت کنی نه رو میشه. میدونی کیه مهمون امشب؟ بگو کیه، بگو. یکی از مربیای کار درست لیگ برتر انگلستان در سطح تیم‌های پایه. بسیار عالی. شایگان بنی سعید. خیلی خوش اومدید. زنده باشید. متشکرم. خب چه کادو آوردید؟ مال ماست. 27 سال ما میشنویم آقا سینا اهل فوتبال، خیلی فوتبالیه، می‌خواسته فوتبالیست بشه. ما گفتیم دیگه بهونه نداشته باشن. هر چی دارن امشب رونمایی کنم ما هم ببینیم شما اهل فوتبال هستید. میگی پس چی بود؟ امتحان خود من بود. آره دیدی. تو بگم شادی رو می‌خوام بفرستیم بره. به هر حال من کارم استعدادیابی، شناسایی استعداد تحصیلاتشو داشتم. طرفمو میشناسم. گفتم تو دارم من اصلا می‌بینی توی استایل وجنات من می‌بینی. ماشاءالله فیت هم هستی. شبیه کی؟ شبیه کی؟ دل پیرو از سود در میاد راحت. با دمت که تشویقش کنی خواهش میکنم. مهمون امشب واقعا مهمون برجسته و فوتبال شناسیه و من خودم به این قضیه ایمان دارم. این قیمتشو نکندی؟ دیگه گفتیم حالا رو پیسلیپ خوبه، قیمتش هم خوبه، قیمتش هم مورد پسنده. بابا صبر کن، هنوز تازه توپو آورده گذاشته اینجا. تو هم الان خودت بلدی اصلا توپای روپایی بزنی؟ نه واقعا تا حالا تو به جز گیتار چیز دیگه زدی؟ 2000 تا روپایی زدم. حالا الکی یه چیزی بگو که 2000 تا روپایی به کی؟ به کی؟ به کی واقعا؟ چون به توپ که قطعا بعید بده. حالا من اینو خودت بلدی روپایی بزنی؟ سعیمون رو می‌کنیم. حالا هم چی میگی؟ حالا یه چالشای برات میذارم. بذار آخر. گرفته برای چی توپ گذاشتیم بیاره بچه؟ چه اسم باحالی هم داری. اسمت خیلی قشنگه. ممنون، مرسی. به چشم شما قشنگ میاد. قربونت برم. به گوش شما قشنگ میاد. به گوش منو به چشمم همه چی کلا هم خوشتیپی هم یعنی به عنوان مربی مورینیویی هستی واسه خودت. مرسی. دیگه آدم اینو از دل پیرو بشنوه واقعا. خب چه خبر؟ کاروبار چطوره؟ میگن مردا به هم میرسن، فرید خبر از فوتبال میپرسن دیگه. ما هم که اصل جنسیم دیگه. میخوایم بریم سر اصل مطلب. اصل مطلب بریم سر اصل شروع کنیم دیگه. بهونه داریم این دفعه. خب چند سالته؟ 27 سالته؟ من 24 سالمه. 24 سالته؟ تا 27 سال چجوری داشتی راجع من میشنیدی که من دیگه به پیشواز رفته بودم. آره پیشواز رفته بود. میگن سینا جان زموی سپیدم گمان مبر به عمر دراز، جوان ز حادثه پیر میشود. دقیقاً. ولی واقعا برای 24 سالته واقعا؟ با اجازهتون. برای 24 سال چه موهاش چی؟ میگم که همین بیرون استادیوم هم موهام سفید شد. چرا؟ آره گفتم کورکوری فوتبالی میکنن لیورپولیا و اینا دیگه. خب هم میدونی من لیورپولیا. دیگه فکر کنم میگن از شاخصه های مجری شدن مجریای معروف و کاربلد معمولا لیورپولیا. لطف داری. من حالا البته در رابطه با کاربلدی خودم چیزی نمیدونم ولی راجع به لیورپولیم 100% بله من از کودکی عاشق لیورپول بودم. دیگه بفرمایید دیگه. ما مخلصیم. تو میتونی بگی طرفدار کی هستی یا نباید بگی؟ من نمیتونم بگم. همون باشگاهی که براش کار میکنم دیگه. اونجوری پس باشگاهام که نمیتونی بگی که. ولی خب من میدونم که توی سوابق مربیگریت تیم فولام بوده. دیگه چه تیمایی بوده؟ باشگاه میدلزبرو بوده. خب ولی حالا باشگاه‌های بزرگتره و امیدوارم که همین جوری هم بری برای الکس فرگوسن شدن اصلا. مرسی. چرا که نه. خب تو اصلا کلا کارتو از همین لندن شروع کردی؟
من آره، حالا از همون باشگاه میدلزبرو شروع کردم کار مربیگری فوتبال. همیشه که خب البته من مشتاق بودم، یعنی خیلی عمیق اگه بخوام بشم ریشش رو پیدا کنم، شاید از زمان کودکی خب ما از یه خانواده خیلی فوتبالی میام. پدرم توی تیم‌های خوزستان بازی می‌کردن، منتخب خوزستان بازی می‌کردن، با خیلی از بازیکن‌های هم نسل خودشون که ملی پوش بودن هم بازی کردن، ولی خب دیگه رفتن مسیر تحصیلات رو در خارج از کشور پیش گرفتن و در واقع به من که رسید این تشویق پدر و مادر که فوتبال تو خانواده‌مون بود خیلی به من کمک کردش که این علاقه رو بتونم پیش ببرم، جلو ببرم و حمایت اونا بهم کمک کرد. ولی خب هیچ وقت فکر نمی‌کردم که قرار مربی بشم یا پا تو این مسیر بذارم. مثل همه بچه‌ها آرزو داشتم که یک روزی فوتبالیست بشم. خب شرایطش خیلی مهیا نبود، مخصوصا توی ایران یکم فضا جوری هستش که یکم سختی بیشتری داره. به هر حال شاید یکی از دلایلی هم که من الان توی کارم با بچه‌ها خیلی سعی می‌کنم بهترین خودم رو ارائه بدم به این خاطر هستش که خودم محروم بودم از اون موضوعات. البته مربیان خوبی هم داشتم که به هر حال تاثیرگذار بودن، اما فاصله زیادی بود تا اون چیزی که الان من می‌بینم استاندارد هست و باید اجرا می‌شده. و خب از یه جایی به بعد دیگه همراه با معصومیت و دلزدگی هایی که از فوتبال ایران داشتم این به ذهنم خطور کرد که بهتره برم دنبال مربیگری فوتبال. داستانش هم داستان جالبی، حالا اگر در وقت حتما چرا که نه. ولی سوال من اینه که تو این علاقه به فوتبال رو یا اصلا این سرخوردگی رو که داری راجع بهش صحبت میکنی تو ایران برات اتفاق افتاده یا خارج از ایران؟ یعنی تو ایران بزرگ شدی و به فوتبال علاقه‌مند شدی یا اصلا از تو همین انگلستان؟ من در واقع حدود 8 سال هستش که به عزم شکار اهدافم، همین اهدافی که تا حدودی بخش خیلی کمیش البته دستیابی پیدا کردم، عازم شدم و اومدم از کشور خارج شدم و پیش از اون فقط تو ایران فوتبال بازی کرده بودم. آها، پس فوتبال بازی می‌کردی. ایده مربیگری رو اینجا ایدهش تو ذهنم بود دیگه، یه جورایی بوسیده بودم فوتبال رو گذاشته بودم کنار. من زیر 16 سالم لیگ برتر کشور بازی کردم زیر نظر مربیای خیلی خوبم، آقای محمد امین توللی و آقای رضا اکرمی از مربیان بزرگی بودن که حتی در مربیگری من هم الان نقش داشتن. ولی دیگه همون سال فوتبال رو گذاشتم کنار همراه با یه مصونیتی. خیلی کار سختیه. تو مثلا 16 17 سالت باشه، اوج عشق و پیشرفتت باشی، انرژیت باشی، تواناییت باشی، بعد بذاری کنار. خیلی کار سخته. البته فکر می‌کنم که بیشتر استعدادم شناسایی شد در مربیگری، یعنی در واقع اون داستانی هم که می‌خواستم براتون تعریف کنم. بگو حتما برام دوست دارم بشنوم. ما توی لیگی که بازی می‌کردیم یه تیمی بود که حالا اسمی برام فولاد خوزستان، همه تیم‌های گروه ما رو 6-0 می‌برد، یعنی با خود ما هم که بازی کرد تو زمین خودشون ما رو 6-0 برد و بازی آخر ما دیگه در واقع امیدی نداشتیم که اصلا بخوایم از این تیم امتیاز بگیریم و صعود کنیم. انگار حظ ما، یعنی نرفتن اون به مرحله بعدی قطعی شده بود. مربی ما، من خیلی تحسین می‌کنم این خردمندیشون تو این زمینه رو، به من گفتن که خب ما امیدی که نداریم برای صعود کردن، بیایم به شما فرصت بدیم که درک بازیتون بره بالاتر. من از همه بچه‌های تیم می‌خوام که یه برنامه واسه این بازی بنویسن، یه تاکتیک بنویسن، برنامه تمرینی بنویسن، ارائه بدن و هر کدوم که بهتر بود ما بیایم با اون سیستم بازی بکنیم. همه نوشتیم و مربی خیلی از طرح و برنامه که من داده بودم خوشش اومده بود و از خودم بهم کمکم کرد، اما خب از خودم خواست که تمرینای قبلش رو هم طراحی کنم و ما رفتیم با این تیم بازی کردیم و ما تا دقیقه 60 با این تیم 0-0 بودیم، تا تیمی که به همه نیمه اول 6 تا رو میزد کارو تمام میکرد. تا دقیقه 60 ما با این تیم 0-0 بودیم و روی اشتباه مدافع راستمون که توی منطقه که نباید شروع کردن یه توپ از ما گرفتن زدن توی دروازه ما. ولی خب این بیشترین در واقع بهترین نتیجه میشد که هر کدوم از اون تیم‌های گروه از این تیم گرفته بودن. برای همین متوجه شدی که این استعداد هم خودم متوجه شدم، تشویق شدم یک جورایی، هم خب پدرمو صدا کردن، میشناختن پدرمو در واقع زمانی که پدرم باشگاه فوتبال داشتن، همین مربی‌ها بازیکن. چند سالت بود اینجا؟ من فکر کنم 16 سالم بود. آره زیر 16 سال بازی می‌کردم، حالا 15 خورده. و با پدرم در میون گذاشتن، گفتن همین که پسرت خیلی تو کار ما دخالت میکنه وقتی داریم بچه‌ها چیزی میگیم و اینا، یکم زبونش درازه، ما یه اشتباهی میکنیم برامون میاره و همین که بیشتر به درد مربیگری میخوره، گرچه که فوتبالش هم خوبه اما ذهنش یه ذهنی که منطقه‌ای بازی می‌کردی؟ نوک حمله بودی؟ نه من دفاع راست بودم، دفاع وسط بودم، قدم بلند بود، سرعتی هم بودم، دفاع راست بازی می‌کردم و مثل شیطونا رو که مبصر می‌کردن. آره اونجوری هم بودم البته تو مدرسه. آره رئیس شورا بودم و مسابقات فوتبال برگزار می‌کردم و تو اینا یه اختلاسی هم می‌کردیم. خب اختلاس هم می‌کردیم. آره اختلاس مثبت. پولا رو ما جمع می‌کردیم از بچه‌ها، مثلا میگفتیم نفری 500 تومن ورودیه برای مسابقات خودم برگزار می‌کردم. بعد مدیر مدرسه که میگفت پولا رو بیار ما می‌خوایم بریم جایزه بخریم، من می‌دونستم اینا میرن از تو کمد یه راکت پینگ پونگ میارن میدن به بازیکن‌های فوتبال، میگن جایزه‌تون. میگفتم من جایزه‌ها رو خریدم
گفت برای چی رفتی خریدی؟ گفتم من خریدم دیگه، زحمت کشیدم براتون، دعوت تشکرتونه دیگه. عصرش میرفتم خودم خرید میکردم، صحبت میکردم، ساخت پاک میکردم، آقا این فاکتورها رو برای دیروز بزنید، فاکتورها رو برای دیروز بزنید، با نهایت پول بهترین کوالیتی رو واسه بچه‌ها می‌خریدم، هم تیمی خودمون می‌بردن. این اختلاس مثبت بود دیگه. خب اختلاس مثبت بوده. خب اختلاس هم می‌کنید، اختلاسی باشید در جهت پیشرفت کشورتون. بله. حالا یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم، در خدمت مهمون عزیزمون خواهیم بود. همچنان در خدمت شایگان عزیز هستیم. خب پس چه شرایطی داشته برای خب چه جوری شد اصلا تو به هر حال 8 سال پیش اومدی دیگه، الان 24 سالته، خب پس چه جوری از کشور خارج شدی؟ آره دیگه، بعد قبل از اینکه سرباز می‌شدم یه فکری می‌کردم و فکر می‌کردم خب دیگه من اگه می‌خوام توی فوتبال بمونم که تنها عشقم هست، فقط خودم میتونم توی این کار ببینم، باید بیام تو کار مربیگری. و با پدرم که صحبت کردم، یه بار باش در میون گذاشتم، خیلی استقبال نکرد، چون خودش تو این کارها بود در زمان جوانش و به قول معروف تهش رو دیده بود و چیزی نبود، خیلی استقبال نکرد. خب یه بیزینس خانوادگی هم داشتیم، اتفاقا از وقتی که من 7 8 سالم بود پدرم اسم شرکتش رو گذاشته بود شایگان و یک جورایی دوست داشت که من وارثش بشم تو اون شرکت و منو همیشه تشویق می‌کرد. گفت تو خصوصا تنها فرزند خانواده هستی؟ نه من فرزند آخرم، تحت آقاریم. چند تا قبل از تو هستن؟ 2 تا برادر دارم، یه خواهر. خب آره. و پدرم هیچ کدوم علاقه‌مند به ورزش، فوتبال؟ چرا برادرم که الانم اینجا فیزیوتراپی میکنه توی تیم‌های ورزشی لندن و فیزیوتراپی خونده، اونم فوتبال بازی می‌کرد. یکی دیگه از داداشام دروازه‌بان تیم برق شیراز بود، اونم با مصونیت روبرو شد. کلا خانواده ورزشی هستیم. آره. ولی خب به پدرم که اینو گفتم، گفت من دوست دارم تو بیای تو شرکت جایگزین من بشی، خصوصیات رهبری داری، خصوصیات مدیریت داری. گفتم که اینا بزرگترین خصوصیات مدیریت تیم فوتبال هم هست، یعنی منیجری فوتبال همین خصوصیات لازم داره. و بهم گفتش که اگه می‌خوای این کارو بکنی توی ایران من موافقش نیستم، اما خارج از کشور اگه رفتی برو دنبالش. و خب منم اومدم اینجا، خیلی سخت بود. بار اول که من رفتم در باشگاه میدلسبرو توی انگلیس و همینجوری رفتم وارد در رسپشن، دیدم چند تا خانم خیلی شیک نشستن با انگلیسی دست و پا شکسته. گفتم سلام، من اومدم مربی فوتبال شم. جدی دیگه باریکالله. محترمانه‌اش این بود که ما رو راه در کردن، گفتن بفرمایید آقا چی اومدم مربی فوتبال بشم. ولی خب از بد اقبالی اونا و سمج بودن من فردا صبحش هم دوباره اونجا بودم و این پروسه 2-3 هفته شاید طول کشید تا اینکه اون مربی که اونجا تمرین میداد رفت وارثشون پرسید قضیه این پسر چیه هر روز اینجاست، ما از در ماشین پیاده میشم میاد کنار من وای میسته و با هم صحبت کردیم و اومد با من صحبت کرد و داستان منو شنید و از انگیزه من که با خبر شد که من چقدر علاقه دارم به این کار، چند تا سوالم ازم پرسید و احساس کرد که یه چیزایی حالی میشه. فکر کنم بزرگترین فرصتی که تو زندگی من از هر کسی گرفتم و حالا بعدش فرصت‌های شغلی، آفرای دانشگاهی، هر چیزی اینا بماند، این فکر می‌کنم نقطه عطف زندگی من بود که به من گفتش که بهت لباس میدن، لباسو عوض کن، امروز تیمو برای من گرم کن، همینجا عیارتو به من نشون بده. حالا که برای اون مربی لطفاً دست بزنیم که چنین ذکاوتی داشته و تونسته تشخیص بده پشت کار رو، پافشاری و پشت کار تو رو. دقیقاً. حالا من رفتم با یه انگلیسی دست و پا شکسته، خب اونا با لهجه‌های خیلی سنگین صحبت می‌کردن. خب جو فوتبال هم یه جوری که جوش خیلی پر سر و صدا هست و شوخی قاطیش هست و اینا. خب انگلیسی هم که آدم تو ایران یاد بگیره یکم متفاوته. سعی کردم ولی خودمو خونسردیمو حفظ کنم، خودمو کنترل کنم، سعی کنم به هر حال بازیکن‌ها از مربی انتظار دارن که موضعش بالاتر از اونها باشه و این برای من خیلی سخت بود اون موقع. سعی کردم اینو رعایت کنم و تیمو گرم کردم با هر چیزی که بود. هم زیرچشی نگاه می‌کردم اون مربی داره چه ریاکشنی داره به کار من و با یه نفر وایساده بود داشتن اون سشن پلنشون، برنامه تمرینشون رو با هم دیگه روی تبلت در واقع چک می‌کردن و من تیمو گرم کردم، اومدم وایسادم، مربی رفت تیمو تمرین بده. اون آقایی که کنار من وایساده بود من خیلی با استرس ازش پرسیدم چی شد، نظرش چی بود. گفت خوشش اومد، نگران نباش، به روت نمیاره ولی خوشش اومد. منم همونجا سعی می‌کردم یه کنزی بردارم، دروازه رو هول بدم، زمینو مثلا تخلیه کنم، کاور بدم به بازیکن‌ها، این چیزا خودمون به هر حال نشون بدم. خیلی برام جالب بود که بعد از تمرین، خب سرد کردن توی فوتبال کار خیلی حساسی و کار علمیه و به من گفتش که برو تیمو سرد کن و این برای من دیگه اون چراغ سبز بود و اینکه یعنی
یعنی اعتمادی که اون آدم به تو داشته برای اینکه تیم رو در لحظه آخر که کار بسیار سختی هم از همون سرد کردن رو بسپاره بهش. بله دیگه من رفتم تیمو سرد کردم و صحبت کردن، از من شرایطمو پرسیدن، گفتن میتونی بیای هر روز تعهد پیدا کنی به این کار رو. دیگه من شرایطمو براشون تعریف کردم، کمکم کردن، دیگه بردنم تو اون قسمتی که لباسا رو باید بهم میدادن و در واقع کارهای کاغذبازی یکم طول کشید تا انجام شد، تا من که اولین کارمو گرفتم با اونا و بعد از اونم که خوشبختانه توی مسیر خوبی افتادم. رفتم به دنبال اینکه تحصیلاتم رو تو همین زمینه داشته باشم، آنالیز عملکرد ورزشی و شناسایی استعداد یا استعدادیابی در این زمینه تحصیل کردم. خب با شبکه‌های مختلفی در زمینه کارشناسی کار کردم، با روزنامه‌های مختلف از جمله گاردین تو انگلیس آرتیکلایی براشون نوشتم و کم کم دیگه این مسیر جوری شد که من به خود باوری رسیدم که نه، انگار اگر این اعتماد رو داری از همه میگیری و معمولا این چراغ سبز بهت داده میشه، حتما باید قدر این رو بدونی و اونقدر توی رویاهات عمیق بشی تا اونا رو به واقعیت تبدیل بکنی. دمت گرم. یعنی منم الان حاضرم تو مربیم بشی. یعنی مربی منم بیا بشو. دوست داشتی تو ایران می‌کردی این کارو؟ تو ایران میکردم. آره من به تناسب کارم بعضی وقتا کارهایی هم میکنیم که عامل منفعه باشه، یعنی برای جوامع خودمون توی محلاتمون کارهایی میکنیم با این تیم ها و یکی از کارهایی که من انجام میدم اینجا، حالا الان یه مدتی متوقف کردم، کار میکردم با تیمی که اینا نقص عضو هستن، یعنی کسایی هستن که دچار نقص عضو شدن، من با اینا کار میکردم. یه بار یکیشون برای من یه مثال خیلی جالبی زد، گفتش که من بعضی وقتا میخوام برم در یخچال باز کنم. دوستمون دستش از بازو قطع شده بود متاسفانه. گفت بعضی وقتا میخوام برم در یخچال باز کنم، اینجوری میکنم، احساس میکنم هنوز این دستو دارم، من میتونم بیارم در یخچال باز کنم، دست خودم نیست، یادم نیست. وطنم برای من همینطوریه، یعنی حالا درسته که 8 سال تو اون کشور نیستم ولی یه بخشی از وجودمه که جدا نمیشه، هرچی حالا خودم بخوام فراموشش کنم. به نظرم وطن یه بخش جغرافیایی نیست، وطن تو قلب همه ماست، بخشی از وجودمونه. دقیقاً. قطعاً. دمت گرم. البته در نظر داشته باش بخوای بری ایران مربیگری با گوشواره تو ایران فکر نمی‌کنم. آره اتفاقا پدرم هم همیشه بهم میگه این شبکه‌های تلویزیونی رو میری این گوشواره رو در بیار، بعداً میخوان تو ایران بهت کار بدن این چیزا. پدر من اگه ما فکر می‌کنیم چیزی درسته، ما باید استاندارد رو ارتقا بدیم، یعنی برای چی خود سانسوری بکنیم؟ اگه ما فکر می‌کنیم یه چیزی هست که یه استانداردی هستش که همه جا هست، اگر من قراره به خاطر این اگه من قراره به خاطر اینکه علم روز دنیا رو دارم بیان سراغم و از من بخوام باهاشون کار کنم، اینها هم بخشی از زندگی روز دنیا هستش دیگه، یعنی نمیشه که اونو بخوای اینو نخوای دیگه، باید همه رو با هم قبول کنی. دمت گرم. دمت گرم. شما نمیخواین حالا نمایش بدین که استعدادهای خودت رو؟ آره دیگه ما این همه گفتیم. رفتم من درس خوندم میام از شما تست بگیرم برادر من. ای بابا، حالا واقعا به نظر من همون چرا نمیریم باشگاه لیورپول اونجا و اونجا تست برگزار کنیم؟ به نظر من شما خودتون گرم کنید یه مقدار. مصاحبه خیلی خوبی بود. من نمیدونم این خسارت این نورا رو دوربینا رو اینا رو کی میده؟ شما دیگه. من میدم. آقای تو که ما رو بده ما پنچرش کنیم. همراه ما باشید. من الان میخوام یک توانایی بهتون نشون بدم که تا حالا کسی ندیده. خیر باشه. ببینیم دیگه چیکار بزن یا آهنگ ورزشی بزنید بچه. باریکلا. ما گفتیم خسارتش زیاد میشه، بخوان این چراغا رو اینا رو بازسازی کنن، این کار ساده‌تر بشه. حالا یه دو تا روپایی بزن ببینیم بلدی اصلا؟ به خدا من نگران چراغاتونم. روپایی میخوام بزنم. ماشاءالله سینا. بابا اینم دو تا زد. بیا تا چراغا رو نشکوندی من یه کار بهتر بهت بدم. وایسا. ماشاءالله. نه بذار بازی کنیم. چیکار بابا این تو نمیذاره یه دقیقه ما بازی کنیم. کی تایید کننده چی نمیذاره ما کارمون رو بکنیم؟ بیا کار ساده‌تر بهت بگم. قبل از اینکه بزنیم چراغا رو بشونیم. خب بگو. آقا سینان این توپو میذاری پشت گردنت، همینجوری میری پایین، دو تا شناوری من میزنی. 10 تا زدی جایزم داره. 10 تا زدی جایزم داره. همینو میری پایین بدونی که بندازی، دو تا شناوری من میزنی. نمیشه. خواهی من یه دونه بزنم یاد بگیری؟ وایسا. من پشت گردنم آخه این میکروفونه نمیذاره. وایسا. نه صبر کن. بذار این کار از رقابت طلب خوشم میاد.
یکم گردنتو بیاری بالاتر حل. آها دستات هم بیار بالاتر کم. برو پایین. چیکار کنم؟ برو پایین. همینو برو پایین. من ایدونو برات بذارم. خودش هم نمیتونه به زور داره منو چیز میکنه. این یقه پیرن من سفته میدونی. ها شد. من شنا رو میرم. بذار رو گردنم تو. برو ببینم. ماشاءالله. حالا همینو ننداز بیا بالا. ماشاءالله. من بردم. بچه‌ها من رفتم تیم لیورپول. خیلی خوشحالم. کجا بیام امضا می‌کنیم بهمون میدیم. من امضا کنم؟ یه امضا بکن بده ما اینو به خودمون برگردونیم. نگفتی گرونه. نه دیگه اینو بذار اینجا دیگه. پس بدم عزیز. واقعا میگی؟ بابا شناسنامه اونجا گرو گذاشتم. خیلی خوب پس اینو چیز کن. اینو بچه‌ها اینو قایمش کنید. پنچر نکنن فقط همسایه‌هاتون. تشویق کنین مهمون امشب رو. خیلی خوشحال شدم. دمت گرم. خیلی حال داد. بچه‌ها میبینمتون تو تیم لیورپول. قربون شما. افتخارتون. همراه ما باشید. خب شادی خانم رسیدیم به بخش موزیک که بچه‌ها یه کار فوق‌العاده رو آماده کردن. چی؟ از فریدون فروغی عزیز زندون دل. پشت این پنجره ها دل میگیره غم و غصه دلو تو میدونی وقتی از بخت خودم حرف میزنم چشام اشک بارون میشه تو میدونی عمری غم تو دلم زندونیه دل من زندون داره تو میدونی هرچی بهش میگم تو آزادی دیگه میگه من دوست دارم تو میدونی میخوام امشب با خدا شکوه کنم شکوه های دلمو تو میدونی بگم ای خدا چرا بختم سیاست چرا بخت من سیاست تو میدونی پنجره بسته میشه شب میرسه چشما رو نداره تو میدونی اگه شب بگذره فردا میشه مگه فردا چی میشه تو میدونی عمری غم تو دلم زندونیه دل من زندون داره تو میدونی هرچی بهش میگم تو آزادی دیگه میگه من دوست دارم تو میدونی بسیار عالی مرسی فوق‌العاده عالی.
عالی. دمتون گرم بچه‌ها. دمتون گرم. ممنون. به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدوارم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید روی یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا برنامه رو میتونید به صورت دیجیتال تماشا بفرمایید. روی کانال یوتیوب من ویدیوهای متفرقه و پشت صحنه رو میتونید تماشا کنید. در رابطه با برنامه امشب هم تو اینستاگرام شادی جان و اینستاگرام بنده زیر پست مربوط به برنامه امشب میتونید نظرتون رو بنویسید. تا هفته بعد. شبتون بخیر.